So today I'm going to give you little information about the proposition we have discussed before, but in this time we are going to talk about in, on, at related to the position. در این قسمت ویدیو من قبلا البته درباره این آن اد گپ زده بودیم، اما قبلا درباره این آن اد مربوط به تایم گپ زده بودیم وقت، اما این دفعه در موقعیت گپ بزنیم پوزیشن. به طور مثال حوال اینه میگیم. So این استفاده میشه به طور مثال میگیم in we can use for a room, in a room, in a building, in a box, in etc. این معمولا به فضاهایی که چهار اطرافش بند باشه یا بالایش هم مثل باکس واره، مثل روم واره یا مثل بیلدینگ واره باشه، بند باشه اطرافش، میتونیم از این استفاده کنیم. یا میتونیم بگوییم که به فضاهای باز مثل in garden, in a town, in a city center, etc. یا هم میتونیم بگوییم که in a pool, in a sea, in a river. شما میفهمید که روم اتاق مانو میده، in a room در یک اتاق، in a building در یک بیلدینگ، in a box در یک صندوق، و in a garden در یک باغ، in a town در یک شهر، in a city center در مرکز شهر یا مرکز city center، in a pool در یک حوض بازی، in the sea در بحر و river هم است دریا، in a river. با طور مثال چند مثال به شما من میگم. For example, there is no one in the room, or there is no one in the building, or there is no one in the garden. شما میتونید say اسم این استفاده کنید. یا هم what do you have in your hand or in your mouth. برای دستان میتونیم این استفاده کنیم، برای دهان هم in your mouth یا in your hand. درست است؟ When we were in Italy, we spent a few days in Venice. Venice گفتیم ما به شهر می، شهر وینیس یک شهر در ایتالیا است. میگه وقتی که ما وقتی که در ایتالیا بودیم، ما چند روزه در وینیس سپری کردیم، گذشته است البته. I have a friend who lives in a small village in a mountain, right? ببین ما این small village گفتیم در قریه کوچک in a mountain در کوهستان یا در منطقه کوهستانی. There were some people swimming in the pool. میتونیم بگیم که in the sea یا in the river میشه هم باشه که یک شخص آب‌بازی میکنه در حوض آب‌بازی یا در بحر یا در دریا. کلمه دوم at است. ما at با کجا استفاده کردن میتونیم. ما میتونیم بگیم که at the bus stop. bus stop ایستگاه میل بس. میتونیم بگیم که at the door در نزدیکی یا در پیشرو یا در دروازه، right? at the roundabout که است چهارراه را میگه، جایی که مثل یک سرکل است، چهار اطرافش راه است، چهارراهی یا چهارراه. درست است؟ با بعد از میتونیم بگیم at her desk. ما at bus stop استفاده کرده میتونیم، at the doorstep استفاده کرده میتونیم، at the roundabout استفاده کرده میتونیم، or at the desk هم استفاده کرده میتونیم. Okay, let me give you some examples. مثالا را کار میکنیم. Who is that man standing at the bus stop? اون مرد کی است که در ایستگاه ایستاده هست. Who is that man standing at the bus stop? میشه بگوییم at the bus stop تبدیل کنیم بگوییم که who is that man standing at the door یا at the window. حتی میتونیم استفاده کنیم پیشوری window یا میتونیم استفاده کنیم پیشوری دروازه at the door, at the window, at the bus stop. جمله بعد turn left at the traffic lights or at the next junction. Those are traffic lights, the next junction, the roundabout, the church, کلیساها. اینو میتونیم قبل از اون at استفاده کنیم. مثلا at the traffic lights, at the next junction, at the roundabout, or at the church. مثال بعدی. Next sentence, next example. We have to get off the bus. Get off معنی از میل بس پایین شدن. We have to get off the bus at the next stop. So next stop هم ما میتونیم برش at استفاده کنیم. At the next stop.
و یک سیاتون باشه که reception برش بر at استفاده میکنیم. درست است؟ When you leave the hotel, please leave your key at the receptionist or at the reception. وقتی که میگیم at the reception به این معنا که at the reception desk در میز معنا میده. خب در این قسم هم میتونیم بگیم که در این قسمت let's compare in and out. باید این and ما مقایسه کنیم که چطور استفاده میشه. There were a lot of people in the shop. درست است؟ متوجه باشیم. There are a lot of people in the shop. It was crowded. Go along this right and then turn left at the shop. At the shop. در این قسمت باز وقتی که منظور ما داخل دکان باشه ما از این استفاده میکنیم و اگر در منظور ما نزدیکی یا در اطراف دکان باشه یا در پهلوی دکان باشه ما برش از at استفاده میکنیم و در مثال گفت go along this road and turn left at the shop. I will meet you in the hotel lobby. lobby دهلیز میگه البته. I will meet you in the hotel lobby. یعنی در داخل دهلیز هتل مثلا ملاقات میکنم میبینیم. به این معنی وقتی که ما این میگیم به این معنی که ما داخل بلدینگ گپ میزنیم. فهمیدین؟ اما I will meet you at the entrance to the hotel در نزدیکی در یا دمو گفته عام میتونیم بگیم در دانه دروازه هتل مثلا ملاقات میکنیم. اما فرقی است که این که بگیم یعنی داخل هتل است، داخل ساختمان است. وقتی at میگیم باز بیرون ساختمان است. خب ببینیم که آن به کجا استفاده میکنیم. ما آن استفاده میکنیم به درازی on the wall, on the door, درست است؟ در دیوار، در دروازه، on the ceiling در چت میگیم، on the floor در سقف، on her nose برای بینی کسی، یا on the page برای صفحه، on the island هم on the island به معنی در جزیره. با طور مثال میگیم I sat on the floor. من بالای زمین یا سقف نشستم. خب میتونیم بگیم on the floor، میتونیم بگیم on the ground، میتونیم بگیم on the grass. grass هم میتونیم پیش ما grass به معنی سبز است. ما میتونیم که بالای سبزه بشینیم، میتونیم بالای زمین بشینیم، میتونیم بالای سقف بشینیم. یا هم میتونیم بگیم بالای beach، on the beach هستم یا on the chair هستم، بالای چنگی هستم. مثال بعد. Next example. There is a dirty mark on the ceiling. یک مارک نشانی کثیف شدن در سقف است یا میتونیم بگیم که یک نقطه بالای بینیت است on your nose یا میتونیم بگیم on your shirt در یخن پاکت است. Did you see the notice on the wall؟ ببینیم میتونیم did you see the picture on the wall بگیم میتونیم آیا تو تصویر بالای یا آیا تو تصویر در دیوار دیدی یا نوتیس بوده در دیوار دیدی یا on the door هم میتونیم بگیم on the door. Next example, you will find details on TV programs or on the page 7 of the newspaper. ما آن میتونیم استفاده کنیم you will find details of TV programs on the page 7. Okay, let's see. Next example, you will find details of TV programs on page 7 of the newspaper. بس ما میتونیم on the page قبلا مشما گفتم که ما آن هم برای پیج یا صفحه ها استفاده کرده میتونیم. The hotel is on a small island in the middle of the lake. On the island هم ما آن برای island هم استفاده کرده میتونیم. گفتیم که هتل در یک جزیره کوچک در نصف در مابین جهیل است. The hotel is on a small island. بیا که ببینیم فرق بین این و آن چی است. یک مثال اول. There is some water in the bottle. There is some water in the bottle. آب یا بعضی کم بیش یا اندک آب در داخل بوتل است. There is a label on the bottle. اما در اطراف بوتل یا در بوتل یک لیبل است، نشان است، مثل مارک کمپنی می باشه، کریستال مثلا. Let's compare at و on. at و آن مقایسه میکنیم. There is somebody at the door. کسی در پشت در است. Or shall we go and see who is it? آیا میتونیم بریم ببینیم کی است؟ یا there is a notice on the board. یک سیاتون باشه که اگر در دروازه چسبیده باشه
باش مثل که بعضی لیبل ها رو نوشته میکنیم که خانه احمد یا محمود، پس ما در اون صورت آن استفاده میکنیم. آن. و هر کس در نزدیکی دروازه است یا کسی پشت دروازه است میتونیم بگیم at the door. Okay. Okay. Thank you very much. I wish you all the best. It was the first lesson of the prepositions according to the position, right? اولین درسی به حرف‌های اضافه بود که چطور ما حرف اضافه را به خاطر موقعیت‌ها استفاده کنیم. ما در درس دوم انشالله درسی بعدی ما به شما باز هم مربوط به موقعیت درس دوم بخیر انشالله باز هم ما حرف اضافه را مربوط به موقعیت ها بحث خواهد کردیم in my next video. Thank you so much. Wish you all the best.